مسئله اعتیاد از اولین کارام، حتی اگه متمرکزم نبودم، بخشی از کار بوده. تو شما وقتی با موضوعات اجتماعی رو در روید، متاسفانه یه مواردی مثل اعتیاد به دلیل وفور و فراوانیش دیگه جزو لاینفک اون پدیده، یعنی یک جوری به تمام پدیده‌های آسیبزای اجتماعی مرتبط میشه. مثل اینمونه که شما الان اگر بخواید راجع به شهر تهران فیلم بسازین، نمیتونید ترافیکش رو نادیده بگیرین، چون ترافیک، انباشتگی ترافیکش فقط موضوع پشت چراغ قرمز وایستادن نیست، داره انرژی هدر میده، داره نیرو هدر میده، به اقتصاد لطمه میزنه، نمیدونم، هدرمندی تو زوایای مختلف. اعتیادم به همه پدیده‌های اجتماعی مرتبطه. هر کاری هم که من رفته بودم سراغش به دلایل مختلف، طبیعتاً به اعتیاد یه جور مرتبط میشد. نسبت به این موضوع حساس بودم. سال 74 فیلم مستند زیر پوست شهر رو ساخته بودم. همه سعیمونو کرده بودیم با سازمان بهزیستی که تلویزیون اینو نشون بده، چون فکر میکردیم این لازمه مردم ببینن، لازمه پدر و مادر رو ببینن. تلویزیون اجازه نمایش رو نداد. اومدن در یه جلسه مسئولین تلویزیون و مواد مخدر نشستن و علنا جلو رو من گفتن در سازمان بهزیستی که نماینده تلویزیون، اسمشون هم یادم بود، حتما الان میگفتم، برگشت گفت بی خود نیست که در سازمان ما میگن دوربین دست خانم بنی‌اعتماد بیفته بلد نیست جز سیاهی چیزی نشون بده. به همین دلیلم ما این فیلمو نشون نمیدیم. بعضی از دوستان مواد مخدرم گفتن که شما تلاشای ما رو نادیده گرفتین، فیلم سیاه نماست. هر چقدرم که خواستن کارشناسان توضیح بدن که آقا این فیلم با یک چنین نیتی ساخته شده که واقعیت نشون داده بشه، که خانواده‌ها نگران بشن، که بتونن بیشتر متوجه بچه‌هاشون باشن. یعنی واقعاً میگم جناب انوار، من خودم به عنوان یه مادر که اون موقع بچه‌م نوجوان بود، بعد از دوران تحقیقی که تو این کار رفتم، انقدر شناخت پیدا کرده بودم که سعی کردم اینا رو تو فیلم بیارم. اصلاً روی کرده من با پسرم تندیس اون موقع زمین تا آسمون فرق کرده بود. یعنی من حساس شده بودم به چیزایی که قبلا توجه نمی کردم. دوستاشو من دیگه فهمیدم کدوماشون اعتیاد دارن، درسته که قبلش نمی دونستم. میخوام بگم اون تحقیق که سال 73 شد و 74 ساخته شد، برای من مادر کل آموزش داشت که خب ما قرار بود اینو به خانواده بدیم. تلویزیون که قبول نکردن. البته کاری که من کردم موقع با خیلی از انجمنهای اولیا مربیان تا جایی که دستم میرسید و مدیران مدارس که آشنا بودم، فیلم و کپیشو دادیم. اون موقع هم یادم میاد اینجوری مثلا دیویدی نبود، VHS و اینا، کپی فیلمو دادیم و ازشون خواهش کردیم که شما ببرین ولی تو جمع خودتون ببینید که آموزش براشون باشه. در اون فیلم مستند من یه ساختاری رو به استفاده کردم ازش، چون چاره غیر از این نداشتم. یه فیلم کاربردی بود با هدف پیشگیری از مصرف مواد مخدر در بین جوانان طبقه متوسط، چون به اعتقاد کارشناسای بهزیستی، در یاد دکتر رزاق کریمی، دکتر آفریده رحیمی، دکتر خاجوی، آقای مشکینی، خانم دکتر مفیدی، دوستان کارشناس دغدغه‌مند بهزیستی در بخش پیشگیری سازمان
بخش پیشگیری فکر کنم اسمش بود، به خیر که با هم دیگه این کارو دوران تحقیق طولانیشو با هم انجام دادیم. همونجا وایس خوبه. بار اول چی شد کشیدی؟ بالا چند تا دوستام پارسال میکشیدن. یعنی با اونا شروع کردی؟ نه من اول نصیحتشون هم میکردم. که چی؟ خب نکشن، خب ورزش میکردن، الان هم میکنن، بسکتبالیستن. اونا چی میگفتن؟ اونا میگفتن تو آخه کشیدی که بعدشو میگی، بعدش هم شیرم کردن و منم کشیدم. با این هدف بود و اعتقاد باز کارشناسا بود که یکی از ابزار پیشگیری نگران کردنه. یعنی اونا فکر میکردن و درست هم فکر میکردن و پیشبینیشون هم درست بود که در 10 سال آینده بعد از اون تاریخ مصرف مواد مخدر در بین جوانان شایع خواهد شد. شیوع یک تعریفی با خودش داره دیگه، فرق میکنه با، یعنی خطر شیوع موقعی هست که دیگه وقتی وبا میاد دستمون هم صابون بزنیم، دستکش هم دستمون بکنیم، باز ممکنه یه جوری در معرض قرار بگیریم. پیش بینی این کارشناسا این بود که در 10 سال آینده مصرف مواد مخدر شایع میشه، در نتیجه خانواده‌ها خیلی خیلی باید ایمنیشون رو بالا ببرن، جامعه باید خیلی ایمنیش رو بالا ببره، مدرسه خیلی باید مجهز بشه تا ما از این خطر جلوگیری کنیم. این فیلم با این هدف کاربردی بود و ساخته میشد. بسیاری از مفاهیم علمی که باید منتقل میشد و خیلی من کلنجار رفتم که چه بکنم، نمیخواستم گفته بشه، نمیخواستم توضیح داده بشه. در واقع راهی که پیدا کردم این موقعیت ها رو آوردم به یک شکلی از نمایش، از بازیگرای بچه های نه خیلی حالا جوان بودن، شناخته شده نبودن، خیلی تئاتری، تا حتی گلاب که در یه صحنه بود ولی سعی کردیم صورتش دیده نشه. برای اینا موقعیت های چیدیم که در یک دیالوگ هایی اون مفهوم بتونه القا بشه. زیر پوست شهر مستند با این ساختار ساخته شد. چجوری متوجه شدی؟ همین چند روز پیش که اتاقشو داشتم تمیز میکردم یه بسته کوچیک پیدا کردم. چی توش بود؟ اول که نفهمیدم، به یکی دو نفر نشون دادم، گفتن حشیشی. کلا راجع به احتیاط چی میدونی؟ همین چیزایی که توی رادیو تلویزیون میگن و ما میشنویم، وگرنه توی فامیل و دوست داشتا که اصلا چنین چیزایی ندیده بودیم. یعنی تو خانواده ما حتی سیگار هم کسی نمیکشه. حسش خب نشده بود که با بچه‌ها در این مورد صحبت کنی؟ به صورت عادی، اینکه دوست ناجور نداشته باشن، با آدمای ناباب معاشرت نکنن، بس همین صحبت‌های معمولی. اصلا نمیتونستم فکر کنم که یک دخترم میتونه معتاد باشه. این سابقه خب برای زیر پوست شهر 9 ماه ما با در واقع تمام موقعیت‌هایی که به اعتیاد مربوط بود از نزدیک با پیروز تو دوران تحقیق و نوشتن تر پیروز کلانتری کار کردیم. وقتی سال موقعی که می‌خواستم خونبازی، که دلیلش هم دلیل اصلیش هم این بود که آمار نشون میداد آمار دخترای مبتلا به اعتیاد بالا رفته و من یادم میومد که چه پرپری کارشناسای بهزیستی اون سال می‌زدن که چه خطری متوجه جوونا هست و همه به بهانه سیاه‌نمایی حاضر نبودن حتی حرف کارشناسا رو گوش کنن. الان می‌دیدم اتفاق افتاده و اعتیاد، مصرف مواد بین دخترها چقدر بالا رفته، نمی‌دونم در بین جوان‌ها چقدر، و تمرکزم بیشتر روی دختر معتاد بود. اون همه تحقیق، اون همه در واقع شناختی که نسبت به موضوع داشتم، میخوام بگم رفتن به طرف موضوعات حساس خیلی کار سختیه، خیلی کار پرمسئولیتیه. من واقعا حیرت میکنم وقتی میبینم که بی توجه به نکات جدی. ببینید شما از هر کارشناسی بپرسیم، کارشناس مثلا مواد مخدر، نمایش تزریق ترغیب کننده است. یعنی کسی که ترک کرده حتی سعی میکنن تا مدت ها بهش آمپول نزنن
مثلا داروشو توسط قرص بگیره یا شربت بگیره، چه برسه به اینکه ما در یک فیلم جذاب بیایم تزریق رو نشون بدیم. میخوام بگم این خیلی نکته ساده یا تا صدها نکته باریکتر از مو که مسئله مثل اعتیاد داره، که من فکر میکردم اگه من قرار برم طرف اعتیاد به شکل نمایشی ساختنش، انقدر باید اشراف پیدا کنم که مبادا خطایی رو مرتکب بشم که باعث تشویق بشه. چون به خوبی شنیده بودم شخصیت‌های جذاب معتاد تا حالا تونستن اینو هم از خود بچه‌هایی که تو بازپروری بودن میشنیدم، هم از کارشناسا، شخصیت‌های جذاب فیلم‌ها خودشون باعث مصرف بیشتر شده، نمایش یک سری از چیزا تونسته تشویق کننده باشه، نمیدونم فضاهایی رو نشون دادن میتونه اینا تشویق کننده باشه. خب اینا همه دست و بال منو میبست به شدت در نوشتن فیلم نامه، در موقعیت هایی که میذاشتم، در اینکه مبادا کاراکترم دوست داشتنی بشه. تو ممکنه همدلی با شخصیت پیدا کنی، ولی اگه قرار بود دختر معتاد فیلم خونبازی تبدیل به یه ضد قهرمان جذاب هنجار شکن جامعه بشه، برای خیلی از بچه ها الگو میشد. من بعد همه این چیزا رو در نظر میگرفتم و این مهم بود. واقعا تحقیق خونبازی برای خود من، تحقیق دوبارش، این مقوله‌ای بود که انگار اصلا نمیشناسم، یعنی اینقدر سخت بود. ضمن اینکه در فاصله بین دوتا تحقیق نوع مصرف به تنوع متاسفانه غیر قابل باوری رسیده بود، دلایل متفاوت تری پیدا کرده بود غیر از اون چیزایی که هست، نوع پخش و توزیع تعریفای جدیدی پیدا کرده بود، فراوانیش دیگه اصلا اون قبح از بین برده بود، همه این چیزا هم در اون سالی که من داشتم فیلمو میساختم بود. به هر حال با مجموعه این شرایط یک کار پژوهشی با کارشناسا، با صحبت با بچه‌ها، چی یه چیزی به چنگم نمیومد، نمیفهمیدمش. از همه اینو میشنیدم، هر کی جلوم میشست، از اون دختر و پسر جوونی که اصلا مسخره میکرد اعتیادو که اعتیاد چی داره، و از یه ساعت بعدش که روبرون بود بیقراریاش نشون میداد که خودش هم نمیفهمه معتاده، تا آدم معتاد تا ته خط رفته که میگفت هر وقت اراده کنم ترک میکنم، من اراده نکردم ترک کنم. من فکر میکردم این چیه، این ماجرا یعنی چی؟ اگه میشه ترک کرد خب چرا نمیشه، اگه نمیشه ترک کرد چرا این باور هست؟ و دیدم این یکی از خطرناکترین چیزایی که بچه های جوان تو افراد در مصرف به این هیچ وقت توجه نمی کنن، چون میگن هر وقت بخوایم ترک میکنیم اصلا ما معتاد نمیشیم. این شد اون نکتهی که گفتم اینو من نمیفهممش. هرچی صحبت، کارشناس، با آدم ها، تو کلینیک، دیدم اصلا راه نمی. یه شرایطی فراهم کردم، جزئیاتو به دلیل حفظ حرمت اون خانواده نمیتونم بگم، به اتفاق محسن عبدالوهاب و سهیل نوروزی یک دورانی رو در یک خانواده اقامت کردیم. یعنی ما فکر کردیم که تا نرسیم به جایی که لحظه‌ای رو فاصله نگیریم از این دختری که اعتیاد داره، یعنی همیشه باش باشه، ما نمیتونیم بفهمیم که یعنی چی. دیرتر از دختر میخوابیدیم، زودتر از اون پا میشدیم و تمام مدت باش بودیم تو تهیه موادش، چه اونجایی که اجازه نداشتیم بریم به شکل پنهان، چه مصرفش با خونوادهش. در واقع این بودن لحظه به لحظه
واقعا اونجا بود که اجازه، یعنی جرأت این که حالا بیای راجع به این که چرا انقدر ترک میگیم اصلا چیز راحتی نیست، این سینوس بالا و پایین رفتنی که با هر مصرف به کجا میرسه، با هر قحطی نرسیدن مواد به کجا میرسه، به چی میخواد بره، چه جوری منقطع میشه، چه جوری دوباره متصل میشه. به هر حال فیلمنامه خونبازی که یه کار گروهی بود، من، محسن، نغمه سمینی، فرید مصطفوی، من به شدت از کار مشترک استقبال میکنم وقتی روال درست داشته باشه. یعنی واقعا این فرایند اندیشه های مختلف از زوایای مختلف اگر در کانال درست و همسو بیفته نتیجه همیشه خوبه، مخصوصا برای این کار که ابدا من نمیتونستم تنها بنویسم اصلا، یعنی اگرم میرسیدم مینوشتم انقدر موضوع حساس بود که به خودم اجازه این اطمینان به خود رو نمیدادم. نه اینکه بگم با هم مینویسیم میشینیم چهار نفر مینویسیم، حرف میزنیم بیشتر، حرف میزنیم میزنیم به یه جایی میرسیم من میگم میرم مینویسم، بعدم به راحتی پاره میکنم میرزم دور. یعنی اصلا اینجوری نیست چون مثلا نوشته شده دیگه حالا اینو باید، خیلی موقع هم همون میمونه تغییر پیدا میکنه، خیلی موقع هم میرزم دور دوباره شروع میکنم. برها صبوری میخواد این دورانه که خوشبختانه دوستان صبوری دارم که با هم کار میکنیم. برو بابا گل میخوام چیکار؟ نمیخوام برو. مامان برو. مامان برو. خونبازی نوشته شد، ساخته شد. نتیجه خونبازی در حد، حالا جدا از تأثیراتی که تو جامعه گرفتم، اون دختری که در زمان تحقیق سراغش رفته بودم که سالها مصرف میکرد و واقعا دیگه اون موقعی که ما اونجا بودیم کار تزریق از کشاله رون رسیده بود به شاهرگ سر، یعنی دیگه رگی نداشت، الان داره پی‌اچ‌دی‌شو میگیره. نمیخوام بگم ساختن اون فیلم باعث شد، ولی میخوام اینو بگم به یه چیز دیگه برسم. در پایان فیلم یک صحنه هست که دوربین بعد از یک زوم طولانی از روی اون کلینیکی که در فیلم هست، کلینیک ترک اعتیاد، یه زومبک خیلی طولانی میکنه، در واقع یک تلهیه که لنز تغییر فاصله میده، میاد و میرسه به یک درخت پرتقالی که ناگهان این تصویر با رنگهای تقلیل یافته که در طول فیلم رنگ تندی نمیبینیم، این پرتقالای رنگی تا حالا انقدر شعاری و انقدر اوریان من امیدو در فیلمم نشون نداده بودم. هیچ کدوم از فیلمای من ناامید کننده نیست، ولی امید به شکل پنهانتریه. ولی میخوام بگم این فیلم آنچنان تار و پود من در برخورد با این دستگلای نازنین این مملکت که روز به روز تعداد مبتلایانش بیشتر میشد، تار و پودم سوخته بود و این آرزوی از ته دل برای اون استثناهایی که موفق به ترک میشن، پرتقالا رو درشت رنگی رو آخر تیتراژ گذاشتم. و بعد از اون هر کسی که دیگه مواجه می‌شدم و میگفت که فیلم خونبازی یه همچه اثری مثلا رو خواهر من داشت، رو برادر من داشت، اون موقع که این فیلم بود مثلا ما درگیر اعتیاد فلانی بودیم، بعد اینجوری شد، خب خیلی تو این سالا شنیدم. و گریه مادرای غیر ایرانی یادم نمیره، تو سوئیس این فیلم تو ژنو نمایش داشت و وسط فیلم مادر یک خانمی شروع کرد زار زدن، از سالن دوید بیرون و من اومدم پشت سرش، این منو بغل کرده بود و به من میگفت که تو از کجا زندگی منو ساختی؟ من گفتم زندگی تو اصلا، خب این یه مادر ایرانیه، این اصلا گریه میکرد
میگو زندگی منه، این دختر من، این زندگی من، تو چجوری این لحظه های زندگی منو ساخت. و از این شباهت حالا جای دیگه بود. به هر حال خوشحالم. خونبازی باز مدیر وقت فارابی، فیلم دست فارابی بود برای فرستادن جشنواره. هی فیلم موند هی هیچ جا نمی رفت. بعدها فهمیدم اون مدیر وقت فارابی از فیلم خوشش نمی اومده و ایشون نوشته بودن که این فیلم، گفته بودن یا توصیه کرده بودن که به جایی فرستاده نشه. حالا اصلا این که آیا وقتی یه فیلم مجوز نمایش میگیره مثلا مدیر یک بخشی اجازه یه چیزی داره، و یا اگر من اصلا بیایم بازاری حرف بزنیم، من با عنوان صاحب فیلم به یک جایی یک مسئولیتی رو محول کردم که اصلا اون کسی که تحویل گرفته از قیافه این محصول من خوشش نمیاد، آیا بعد اینو به من برگردونه یا نه؟ یا من بعد از سالها بفهمم که چی بر سر فیلمم اومده که فیلم فرستاده نشه مثلا به جاهایی. به هر حال اون معدود جاهایی هم که فرستاده شد فیلم جایزه گرفت. یکی از جاهایی که من میگم تفلک باران همیشه زیر این ضربه که به خاطر کار من و پدرش بازیگر شده. حالا اصلا اینو گفتن نداره که اولا باران اولین فیلمش با داریوش فرهنگ در 5 سالگی بوده. از کودکی، از شیرخوارگی در فضای سینما، در فضای مباحث سینمایی پشت میز مونتاژ بزرگ شده. خب طبیعیه که اگر نیمچه علاقه، پسرم علاقه نداشت رفت تو کامپیوتر، باران علاقه داشت یا به قول خودش گفت مگه شماها برای من انتخاب دیگه ای هم گذاشته بودین، اومد تو سینما. ولی واقعا که من بخوام بیارمش و بازیگرش کنم، نه فقط این کار رو نکردم، موافقش هم نبودم. ولی میخوام بگم خب موقعی که خونبازی رو بازی کرد دیگه، اون موقع باران خیلی از فیلم‌های فیلمسازای دیگه ای رو بازی کرده بود. یکی از دلایل انتخابش دخترم بود. و چرا؟ بدن اینکه چون دخترم بود روحیه‌شو میشناختم و میدونستم اون توقعی که من از بازیگر این نقش دارم، یعنی اون صبوری که بازیگری که سیگارم حتی نمیکشه روزها و شبها تو فضای اعتیاد قرار بگیره، تو جمعای مختلف بره، در موقعیت‌های قرارش بدیم که بتونه تجربیاتی رو ببینه. خب این هر کسی حاضر نبود. باران 6 ماه انرژی گذاشت، یعنی با گیریم میرفت توی جلسات ترک اعتیاد که شناخته نشه، نمیدونم موقعیت‌های مختلفی که رو روانش اثر گذاشته بود، به شدت عصبی شده بود. به هر حال خونبازی تلخیش خیلی ها رو اذیت کرد، ولی اشکال نداره. در واقع باز پیرو همون نظر کارشناسی که نگرانی یکی از ابزار پیشگیری هست، فکر میکردم حتی این فیلم اگه تلخیش پس زننده باشه، ولی تکونی که به آدم ها میده شاید بیشتر متوجهشون.